برادر کلونی شاعر شناخته تاجیک شادروان لایق شیرالی در سن 88 از عالم چشم پوشید. مراسم نماز جنازه و دفن مرحوم روز 5 فوریه سال 2024 در دهه قصر در کنار شهر پنجکند برگزار می شود. عبدالحمید صمد نویسنده شناخته تاجیک در سوگنامه در فیسبوک نوشت که خبر ناخوش برادر بزرگ استاد زنده‌یاد لایق شیرالی قاری شریف در سن 88 دنیای فانی را پدرود گفتند. انسان نجیب، آموزگار نادر، شکسته‌بند کم نظیر بودند. قاری شریف شیرالی سال 1936 در دهه مزار شریف پنجکند به دنیا آمده آموزشگاه آموزگاری شهر پنجکند را ختم کرده است. او سالهای زیادی در مکتب‌های دهه‌های مزار شریف و قصر آموزگاری کرده، همچنین کسب اولادی شکسته‌بندی را از پدر به میراث گرفته بود و شکسته‌بندهای معروف در وادی زرافشان به شمار می رفت. لایق شیرالی به این برادر یگانش میری به اندازه داشت و همیشه می گفت که اگر در وقتش قاری شریف روزگار خانواده و کسب پدری را پیشه نمی گرفت و او را برای تحصیل در دوشنبه فاتحه راه نمی داد، شاید هیچگاه به این مرتبه که دارد نمی رسید. شاعر شناخته کمال نصرالله نیز از رفتن قاری شریف شیرالی اظهار اندوه کرده نوشته است که دریغ اکای قاری شریف فرزانه انسانی بودند، عزیزترین بودند برای استاد لایق، یادشون بخیر. سفر عبدالله ادبیاتشناس نامدار تاجیک و از دوستان خانواده لایق و برادرش نیز در گذشت قاری شریف شیرالی را تسلیت گفته است. قاری شریف هم گذشتند، مرد شریف و دوست داشتنی بودند. خداوند بیامرزد و در بهشت بر این جای دهد. در تربیت استاد فقید لایق نقش موثر داشتند. نام و یادشان گرامی بود. ژورنالیست عادل ناظر در مطلب با نام یگانه برادر به جای پدر از جایگاه قاری شریف شیرالی در زندگی استاد لایق ستایش کرده است. او می نویسد استاد لایق شیرالی در اپیگراف یک شعرشون که به قاری شریف شیرالی بخشیدند به یگانه برادرم به جای پدرم گفتند شعرم خیلی دردناک است. بسا بستی دست و پای شکسته، دلی تو شکسته، کسی یش نبسته. به جای پدر خاندان برادر به سبب نیست، زیرا اگر قاری شریف شیرالی نمی بود شاید استاد لایق به مرتبه های بلند نمی رسید. ماز با دستگیری و مهربانی های برادر استاد لایق به دوشنبه آمد و شعرش عالمگیر شد.